وظیفه پدر اینه که نسبت به فرزندش، نسبت به ازدواجش، وظیفه مستحب نه واجب، اینه که اقدام کنه. و وظیفه پدر نسبت به فرزند، وظیفه واجب اینه که تربیت کنه، یه جوری باش معامله کنه که خوب بار بیاد. قو انفسکم و اهلیکم نارا. 2 تا وظیفه است، که وظیفه مستحبه که وظیفه واجب. وظیفه مستحب اینه که اگر میتونه پدر پول داره ازش میاد هر چیز زودتر این فرزند رو تزویج کنه، چه پسر چه دختر. این وظیفه مستحب مؤکدم هست. اگر این بتونه تزویجش کنه و نکنه و به فساد بیفته، نه میشه این وظیفه واجب نه مستحب. چون باید کاری بکنه پدر که قدری که میتونه و ازش میاد فرزند به فساد نیفته. تشخیص پدر واسه خود پدر حجته. به نتیجه هر کسی تشخیص خودش واسه خودش حجته.